مردا تا چه سنی نوز دارن؟ یه سوالی که جوابش هم ترسناکه هم جالبه. بعضیا میگن بعد از یه سنی تمومه. بعضیا هم میگن همه چیز به سبک زندگی بستگی داره. اما واقعیت چیه؟ به نظرت توی چه سنی دیگه ممکنه این قابلیت از بین بره؟ نظرتو تو کامنت ها بگو. بعد بریم سراغ جواب علمی این سوال. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک ازمون حمایت کن. لطفاً با من همراه باش. آیا مردا تا آخر عمر نوز دارن؟ فکر میکنیم مردا تا آخر عمر میتونن نوز داشته باشن؟ از دید علمی تا زمانی که بدن سالم باشه مردا میتونن نوز داشته باشن. سن مهمه ولی فقط سن نیست. تحقیقات نشون میده که کیفیت نعوذ به عوامل روانی فیزیکی بستگی داره. فشارهای روانی، استرس، افسردگی، مسائل اجتماعی میتونن باعث کاهش نعوذ بشن. ولی جالبه که اکثر مردا حتی بالای 50 سال هم میتونن نعوذ داشته باشن، به شرطی که مراقب سلامت بدنشون باشن و استرس رو کنترل کنن. آیا پیری پایان نعوذ هست؟ خیلی از مردا فکر میکنن وقتی به سن خاصی رسیدن دیگه نمیتونن نعوذ داشته باشن. اما حقیقت اینه که پیری به معنای پایان نعوذ نیست. در واقع با بالا رفتن سن بعضی تغییرات در بدن اتفاق میفته که ممکنه باعث بشه نعوذ دیرتر رخ بده یا با شدت کمتری ظاهر بشه. اما این به معنی از دست دادن کامل توانایی نیست. تحقیقات علمی نشون میده که مردا میتونن تا سنین بالا همچنان روابط جنسی فعال داشته باشن، البته با شرایط خاص. یک تحقیق منتشر شده در انجمن اورولوژی آمریکا نشون داد که بیش از 40% مردای 60 ساله هنوز هم مشکلات نعوذ رو تجربه نکردن. بنابراین اینکه سن پیری باعث از بین رفتن نعوذ میشه درست نیست. به گفته روانشناسا هرچه که به بدن و روان خودت توجه کنی قدرت نعوذ بیشتری رو خواهی داشت. در نتیجه سن فقط یکی از عوامل، نه عامل اصلی. تأثیر سبک زندگی بر توانایی نعوذ. بیشتر مردا فکر میکنن که فقط با افزایش سن نعوذشون کاهش پیدا میکنه، ولی سبک زندگی هم خیلی مهمه. سیگار کشیدن، غذای ناسالم، عدم فعالیت‌های بدنی، استرس زیاد تأثیر زیادی رو روی سلامت و نعوذ داره. پژوهش‌ها نشون دادن که مردایی که سیگار میکشن بیشتر با مشکلات نعوذ روبرو هستن. ورزش و تغذیه سالم میتونن کمک کنن. پژوهشگران گفتن که مردایی که روزانه ورزش میکنن 30% کمتر با مشکلات نعوذ مواجه میشن. استرس و تأثیرات روانی بر نعوذ. خیلی از مردم ممکنه به دلیل فشارهای روانی و استرس‌های شغلی یا خانوادگی دچار مشکل نعوذ بشن. استرس مزمن میتونه سطح تستوسترون رو کاهش بده و این یعنی تأثیر مستقیم روی قدرت نعوذ. بعضی از روانشناسا میگن که استرس میتونه مردها رو از روابط جنسی دور کنه، چون نگرانن که نتونن خوب عمل کنن. اما نکته اینجاست که استرس فقط در کوتاه مدت اثر منفی داره. اگر فرد بتونه استرس رو کنترل کنه و با آرامش به زندگی نگاه کنه، مشکل برای نعوذ نخواهد داشت.
تحقیقات نشون میده که تکنیک‌های کاهش استرس مثل مدیتیشن، تنفس عمیق میتونن به مردا کمک کنن تا نوزهای بهتر و طولانی تری رو داشته باشن. چرا بعضی مردا بیشتر نوز دارن؟ یه نکته مهم وجود داره که شاید بهش توجه نکردی. مردا از نظر ژنتیکی و روانی با همدیگه متفاوتن. این تفاوت‌ها میتونه باعث بشه که بعضی از مردا راحت‌تر و بیشتر نوز داشته باشن. سطح تستوسترون در مردا با هم فرق داره و بعضی مردا به طور طبیعی سطح تستوسترون بالاتری رو دارن که توانایی نوز بیشتری رو باعث میشه. همچنین عوامل روانی مثل اعتماد به نفس، نگرش مثبت به روابط جنسی هم میتونه تأثیر زیادی رو بذاره. یک مطالعه نشون داد که مردایی که از روابط جنسی خودشون راضی تر هستن کمتر دچار مشکل نوز میشن. شما فکر میکنید دلیل این تفاوت‌ها چیه؟ تأثیر تغذیه بر سلامت نوز. مردایی که رژیم غذایی سالمی رو دارن احتمالاً تا سنین بالا هم میتونن عملکرد جنسی خوبی رو داشته باشن. در تحقیقی که در دانشگاه هاروارد انجام شد و منتشر شد نشون داده شد که مردایی که از غذاهای غنی از آنتی اکسیدان‌ها، ویتامین‌ها و مواد معدنی استفاده می‌کنن جریان خون به اندام تناسلی و جنسیشون بهتر میشه و در نتیجه نوز بهتری رو دارن. همچنین مواد غذایی مثل اسفناج، ماهی، گردو، توت‌ها به دلیل داشتن امگا 3 و آنتی اکسیدان ها باعث تقویت سلامت رگ‌های خونی میشن که این موضوع میتونه جریان خون رو بهتر بکنه. بنابراین اگر میخوای تا آخر عمر نوز خوبی رو داشته باشی باید رژیم غذایی خودت رو تغییر بدی و بیشتر به تغذیه توجه کنی. در واقع بیشتر مردم میتونن تا سنین بالاتر هم توانایی نوز رو حفظ کنن، البته اگر به سلامت جسمی و روانی خودشون توجه کنن. خیلی وقتا مشکلات نوز به دلیل مسائل روحی مثل استرس، اضطراب یا افسردگی به وجود میاد که میشه با روش‌های مختلف مثل مشاوره روانشناسی یا تغییر سبک زندگی از این مشکلات پیشگیری کرد. علاوه بر این ورزش منظم و تغذیه سالم هم نقش زیادی رو در عملکرد جنسی دارن. اگر مردا بتونن استرس رو مدیریت کنن، خواب کافی رو هم داشته باشن و از روابط جنسی خودشون لذت ببرن، شانس بیشتری برای حفظ قدرت نوز در سنین بالا دارن. بنابراین جواب این سوال بیشتر به مراقبت‌های فردی و سبک زندگی هر فرد بستگی داره. دوست داشتی نکته اضافه کنی حتما برام بنویس. عزیزای من با ساب و لایک ازمون حمایت کنید. یادتون نره شاد باشید.